بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین انه خیر ناصر و معین. با عرض سلام و عرض ادب خدمت حضار محترم، بزرگان، ریشسفیدان، متنفذین شهرستان خمین، مسئولین این شهرستان که تعدادی از اونا در این جلسه شرف حضور دارن. انشاءالله که همیشه سلامت و تندرست باشید. بنده به نمایندگی از مؤسسه بین‌المللی خانه صلح در خدمت شما عزیزان هستم. تقدیر و تشکر میکنم از همه عزیزانی که وقت خودشون رو گذاشتن در این جلسه شرف حضور دارن. ما وقتی که اسم شهرستان خمین رو میشنویم یاد مفاخر این شهرستان و همچنین استان مرکزی که مفاخری همچون حضرت امام خمینی، پروفسور حسابی، امیر کبیر، آیت الله عراقی، فروغ فرخزاد، پروین اعتصامی، ادیب الممالک فراهانی، ملا احمد نراقی و خیلی از بزرگان دیگر که مفاخر جهان اسلام و تشیع هستند و از مفاخر ادبی کشوری هستند، جای افتخار داره که در جمع شما عزیزان هستیم. ما آنچه که باعث شد ما امروز در خدمت شما عزیزان باشیم، تقدیر و تشکر از متنفذین و بزرگان و ریشسفیدان و کدخدایان شهرستان خمین هست. ما پیشینه ای از مؤسسه بین‌المللی خانه صلح رو خدمت عزیزان عنوان کنم که بیشتر در جریان باشه. مؤسسه خانه صلح یک مجموعه مردم نهاد هست که در سطح کشور فعالیت داره. با اخذ مجوزات لازم تونسته در استانهای مختلف فعالیت خود رو بر مبنای صلح و سازش و همکاری همه جانبه با ارگانهای دولتی، مخصوصاً با قوه قضاییه، نیروی انتظامی و دستگاه‌های امنیتی داشته باشه. در این مدتی که ما در خدمت مجموعه خانه صلح هستیم، حدود 59 فقر قتل هم از عمد و غیر عمد سازش داده شده. 10 فقر تأمین خونبها رو داشتیم از طریق برگزاری گلریزان‌ها و کمک خیرین بزرگوار. 185 فقر زندانی رو ما تونستیم به همت بزرگان، ریشسفیدان و متنفذین شهرها و استان‌های مختلف آزاد کنیم و این آماری که ما ارائه دادیم آمار یک ساله مجموعی ما هست که به صورت مکتوب و مستند موجود هست. انشالله که قدم‌های همه عزیزانی که در راه صلح و سازش، در راه اصلاح ذات البین که از فرائض بزرگان دین اسلام هست و تأکیدهای موکلی داشتن بر مبنای صلح و سازش، انشالله که این راه و این روش کما فی السابق ادامه داشته باشه. مجموعه ما علاوه بر استفاده و همکاری با بزرگان و معتمدین، یک زیر مجموعه های دیگری داره و یک کارگروه های دیگری تحت عنوان کارگروه جوانان و کارگروه بانوان، کارگروه نخبگان که در سطح کشور تونستیم از طریق مراکز دانشگاهی و برقراری تفاهم‌نامه‌های مختلف از اون ظرفیت هم استفاده کنیم. بنده پیشنهاد میدم خدمت بزرگان ریشسفیدان خیلی بیشتر و بهتر از ظرفیت جوانان استفاده بشه. به هر صورت راه و رسم و روش
خونسول یا خونبست در مناطق غرب کشور یک شیوه اشاعری هست. اگه این شیوه در آینده فراموش بشه خب مشکلات عدیده‌ای به وجود میاره. با توجه به تهاجم فرهنگی هست که در بحث رسانه‌ای بین جوانان الان باب هست، یکم شاید با این شیوه های سنتی فاصله گرفتن. شما عزیزان بزرگان انشاءالله این جوانان رو راغب کنید که در این جلسات شرف حضور داشته باشن، به پای کار بیان که انشاءالله یک شیوهی در آینده رقم بخوره که این مراحل دنیا به طور خاص ایران عزیز و به طور ویژه مناطق زاگرسکشین و ایلیاتیکشین وجود داشته. از طرفی صلح همیشه در مورد توجه و تاکید ائمه ما بوده و از طرفی بیش از 80 بار در قرآن کریم به صلح اشاره کردن و تاکید کردن که حتما به مقوله صلح بپردازید و بین برادران خودتون رو اصلاح بکنید. اما از یک نگاه دیگه که حالا آقایون من دیدم شهردار تشریف دارن، شورای شهر تشریف دارن، کمک کردن ریاست محترم شورا. ببینید رابطه ای که صلح با توسعه هر شهر داره، رابطه ای که صلح با توسعه هر کشوری داره، یک رابطه بسیار مستقیم و تاثیرگذاره. شما نمیتونید هیچ کجای ایران، هیچ کجای جهان یک منطقه رو توسعه بدید قبل از اینی که امنیت اون منطقه رو ایجاد کنید. یعنی باید اول امنیت هم که نتیجه صلح بساطه شه. باید اول امنیت یک منطقه رو، یک شهر رو، یک استانی رو به وجود بیارید. اگر امنیت داشت موقع توسعه پیدا میکنه. حالا توسعه پایدار. اگر امنیت نداشته باشه به هیچ عنوان هیچ گونه سرمایه گذاری در منطقه ورود پیدا نمیکنه. همه شما اگه بخواد برید یک شرکتی بزنید، یک کارخانه در یک منطقه بزنید، اول میرید مباحث امنیتیش رو بررسی میکنید و نمیاد سرمایه گذاری کنید.